سلام مجدد. در ادامه برنامه تاک شو هستیم. در قسمت دوم برنامه مهمان بسیار آشنایی رو ازشون دعوت کردم که نام ایشون و تخصص ایشون برای همه عزیزان ما چه در خارج از امریکا زندگی میکنن یا اروپا، به طور کلی اینترنشنال، نام آشنایی این نام آشنا تخصصشون در زمینه زیبایی و آرایش. شخصی است که همیشه با زمان خودش جلو رفته، آپ تو دیت و خودشو با محیط روز و استایل روز تطبیق داده. سالهای گذشته این چهره یا این آشنا شاهد بودیم که در برنامه های متعدد تلویزیونی، به خصوص در همین برنامه شبکه تلویزیون ITN، برنامه های ویژه ای داشت در ارتباط با زیبایی. حالا هرچند که بعضی وقتا هم یک سلامکی با تلویزیون های دیگر هم داشت، ولی پایگاه اصلیش در همین تلویزیون ITN. یه 5-6 سالی ازش خبری نبود. البته من دنبال فعالیتش بودم، این 5-6 سالی ازش خبری نبود در ارتباط با مسئله رسانه‌ای، میگم تصویری، میگم که هیچ برنامه تلویزیونی دیگه ایشونو نمیشد دید. داشتم شماره یک تلفنی رو در موبایلم پیدا میخواستم پیدا بکنم، چشمم خورد به نام ایشون، توقف کردم. اول اون شماره رو که خواستم و گفتم بذار من بعد از این که با ایشون صحبت میکنم و کارم انجام بدم صحبت همو بکنم، بعد اون وقت برم سراغ اون دوستی که میبایستی باش صحبتی میکردم. زنگ زدم بهش، حال احوالی کردم، گفتم اگر مشغول هستی من بعدا زنگ بزنم. یه بار گفت نه اتفاقا آزادم و تو اتومبیلمو دارم میرم خانه. گفتم خیلی خوب آقا، ما شما رو میخواییم دعوت کنیم که انشالله در روز چهارشنبه که برنامه تاک شو هستش، که از ساعت 4:15 از شبکه خانوادگی و بین‌المللی ITN پخش میشه، تلویزیون ایران پخش میشه، مهمون برنامه باشی. گفتم نازنوت هم نبرده کنی، آره من نبودم و نمیخوام اینا. گفتم از این حرف ها به من نزنه. گفت آخه من نبودم و حالا من گوشه خودم و دارم کار خودم رو میکنم اینا. گفتم نه، اتفاقا همین نبودت مسئله است. خودت خدا رو شکر که میبینم، یعنی حس میکنم که تندرست هستی و خدا رو شکر. خلاصه گفت باشه، چشم، و واقعا هم از این چشم گفتنش سپاسگزارم. و بالاخره امروز با آقای محمد که متخصص آرایش و زیبایی هستن، مهمان برنامه هستن. خیلی خوش آمدید آقای محمد خان. سلام میکنم به تمام بینندگان تلویزیون خودتون و تلویزیون من که اینجا شروع کردم. بله. همینجا. بله. و مرسی از شما که تلفن کردید. خیلی منم از شما تشکر میکنم که بعد از چند سال در برنامه شرکت کردید. حالا علت این که شما این چند سال غیبت بودی، نمیخواستی بیای تلویزیون، میدونم که تلویزیون های امریکایی بسیار فعالی، خیلی هم به تبریک میگم. چی بود تو از جامعه ایرانی؟ خوب بودم اون زمان، ولی خب کارم عوض شد، جام عوض شد، سرم خیلی شلوغه و وقتش به اون وقتم خیلی کمه. و یعنی قدیم برنامه‌ام خوب بود اینجا، هر هفته ای که دو تا برنامه داشتم، تلفن داشتیم اینجا. بله. و به این خاطر بعد مسافتی که آره، شما از وری رفتین به ولیهیز. آره، به ولیهیز توی جایی که کار میکنم خیلی مسئولیت دارم. بله. و خیلی سفر میرم. بله. و اینا همه وقتش به اون صورت ندارم نیستش که، ولی اومدم. میدونم، خیلی ممنون. به هر حال چون فعالیت تو در همین تلویزیون آغاز کردی، مرسی که من همینجا. بله، همینجا. و همیشه واقعا از آقای شبخیز ممنون هستم که همیشه اینجا خونه خودمون بوده و ما هر وقت دلمون خواسته اومدیم. من واقعا خیلی خوشحالم که بعضی این دوستانی که لطف میکنم مهمان برنامه هستن، حالا به یک نوعی،
حالا چه در اینجا برنامه داشتن یا در پرس بفرمایید با آقای شبخیز خاطراتی داشتن، خیلی راحت، خیلی جانانه، خیلی صمیمانه مطرح میکنن آقا اینجا خونه خودمونه، اینجا با شبخیز مصاحبه. این خیلی زیباست، این صمیمیت و این حسن رفتار این عزیزان خیلی تاثیرگذار و بسیار واقعا همین بود، اینقدر محبت به ما میکرد. برنامه قشنگی داشتیم اینجا، واسه 4-5 سال من یادم همین در من کورنر من برنامه داشتم و تمام استایلای اون زمان که هر چیزی بود که خیلیش اپ تو دیت، یعنی الان مد شده همون، چون من اینجا یاد میدادم. بله میدونم. محمد جان شما در کجا به دنیا آمدید؟ من شیراز. در شیراز چی کار میکردی؟ من شیراز مدرسه میرفتم و بعدشم دانشجو بودم، بعدشم دیگه از راه پاکستان با $100 $200 اومدم بیرون. چه سالی؟ سال 82. 82. تا 82 چی کار میکردی گفتی؟ من مدرسه میرفتم، کار نمیکردم، یعنی بچه بودم، چه نداشتم. وقت تنهایی؟ تنهایی با چیزایی یه اشکالاتی واسه هم اتفاق که تصمیم گرفتم در عرض 4 ساعت که از راه سیستان بلوچستان و پاکستان. و این چقدر قشنگ از من سوال کردی، چون خیلی ها من تقریبا یه اومدم اینجا ایمیگری هستم و اینجا چیز شدم و با اون پولی که اومدم، زمانی که من با $200 یادم بیشتر نداشتم، یعنی چون از تهران که من حرکت کردم، بعد از اتوبوسمو که گرفتم اومدم سیستان بلوچستان، تو جیبم 200-250-300 بیشتر نبود. یعنی قانونی قسم میخورم قانونی اومدم. آره نه قانونی اومدم. بعد اومد کجا رفتی؟ رفتم هند، ولی با خیلی مشکل. خب رفتی هندوستان چیکار کردی؟ هندوستان رفتم که منتظر باشم که خارج شم از هند بیام یه کاری انجام بدم، که پول نداشتم، پولام تموم شد. قصد خب اگه من بخوام استوری رو شروع کنم خیلی تمام برنامه پر میشه. سه رفته و بعد بیام. به هر چیزی که من میگم یعنی هر سوالی میکنم شما بیام، وقت من اگه ببینم یه مقدار مثلا طولانی ازت خواهش میکنم جمع جورش کنیم. خب شما رفتی هندوستان، دیگه پول تموم شد. من پولم تموم شد و واقعا هیچ پول نداشتم. خب چیکار میکنی؟ از مرز 6 نفر شدیم، با هر 2 تا دختر بودیم، 4 تا پسر. آها. با هم تصمیم گرفتیم با هم باشیم تا وضعمون معلوم بشه کجا بریم. خب همون هم سنامون بین 15-16 همین سنا بودیم، سنا بالاتر نبودیم. خب ماکسیمم 17 ساله بود. خیر میگم رفتین هندوستان کار کردین؟ نه رفتی؟ من هندوستان دیدم پولم تموم شد، یه دونه آرشگاه بود تو اون محله به اسم دیفنس کلونی بود. خوب. رفتم یه آرشگاه، گفتم من کار میخوام. گفتم چقدر؟ میگفت رو 3 روپی. گفتم من کار میکنم. از اونجا کارمو شروع کردم. یعنی پس کار آرایشگری از هند شروع کردم، از کار شاگرد بودم. آها. یعنی قیچی هنوز دستت نبود؟ نه فقط شاگرد بودم. پول چیزی بلد نبودم، بلد بودم ولی نه به اون صورتی که تو آرشگاه کار کنم. بعد از هندوستان رفتم لندن. لندن چیکار می‌کردی؟ ویدرستان رفتم و با خیلی چیزای سختی که من کشیدم اومدم لندن، و لندن دوره ویدرستان رو تموم کردم و بعد اومدم آمریکا. لندنم چند سال کار می‌کردم. چند سال کار می‌کردم. پس تونی اگر کار می‌کردم اون لندنم تموم کردم. خب پس میشه که از دوران بچگی اینجوری بگم یا از دوران نوجوانی یه کششی به آرایش داشتم، عاشق این کار بودم، ولی همه می‌خواستن من بشم وکیل و مهندس و دکتر. و من دوستان و من دانش آموز نابغه بودم. من دانشگاه در بیرستان پهلوی همه هر جور بدم اول بودم. خب بسیار عالی، همه میدونن اینا که شاهدن دوستان. بله حالا میگم که معمولا دوستان عزیزی که در دانشگاه پهلوی هستن میرن سراغ علم و دانش و دکتری و اینا. اگر هم احیانا خانواده شما میخواستن که شما دکتر من نمیخواستم، من اومدم لیسانسمو گرفتم. اونجا همه میخواستن ارتشی من فوق لیسانسش میخوندم از تگزاس. آره من مدرسه‌مو تموم کردم. برام. ولی این کار میکردم که مدرسه برم. بسیار. پس دوره من تگزاس درس خوندم. آلنتون بودم. آره بعد از لندن اومدم داشتم اینجا. داشتم ضرب و تفریق میکردم که این سال اومدی بیرون چجوری این. پس شما دوره عالی تحصیلات تو در تگزاس هم کنم عالی تو. بسیار عالی، بسیار عالی. خب آقای محمد خواه از سفرت از شیراز و تهران و سیستان و بلوچستان و هندوستان و لندن و رسیدی به کجای امریکا؟ به مانتاج هوتل. نه به کجا؟ امریکا. به تگزاس بودم. خیلی مونده برسیم. تگزاس بودم و درسم که تموم شد از تگزاس تصمیم گرفتم خوب. دوباره موف کنم. خب کدوم شهر تگزاس؟ رفتم دالاس. دالاس آرلینگتون بودم، دالاس کار میکردم. باریکلا بسیار خوب. پس ما الان داریم با یه آقای مهندس صحبت میکنیم. مهندسی زبا آرش کردم.
ولی شیمی رو تموم کردم. خب بسیار خوب. ولی کار رو دوست نداشتم بکنم. هر کاری میکردم تو لب برم کار کنم، یه مدت کوتاهی هم رفتم دم من نیستم. من آرش کردم. من دوست دارم با مردم باشم. خب ماما جان، از دوران سخت زندگی در امریکا تعریف کن. من از همون تگزاس شروع کنم بیا. من همون زمانم که رسیدم تگزاس، واقعا هفته‌ای که وقتی کار کردم 50 دلار درآوردم، اینقدر خوشحال بودم که 50 دلار درآوردم و با اون 50 دلار خودم رو رسوندم به 20,000، به 30,000. و افتخار میکنم. در تگزاس یا نه؟ نه دیگه، ها دیگه رفتم بالا یواش. دوران هنوز هنوز تگزاس سختی خیلی میکشیدم. حتی یه خونه داشتیم 7 8 نفر، اون زمان هاستش تو ایران بود، به ما هیچ کس کار نمیداد. تنها کسی که کار میکرد تگزاس من بودم که آرشگر کار میکردم، ولی هممون توی جا زندگی میکردیم، مدرسه هم میرفتیم بعضیامون. تا درسمون که تموم شد من دیگه موف کردم، از اون بعد دوباره اومدم بیرون. اومدی کجا؟ همین لس آنجلس. سان فرانسیسکو. رفتی سان؟ چه مدت اونجا بودی؟ یک سال یونن اسکول کار میکردم، دوست نداشتم اونجا. خب لس آنجلس چی شد اومدی؟ از اونجا تصمیم گرفتم که برم تو همش دنبال، من تولدم لیوه، آگستم. همه میخوام رشد کنم، هیچ وقت نمیخوام یه جا بمونم. تصمیمم به لس آنجلس، بعد از تصمیمم لس آنجلس نیویورک بود که لس آنجلس دیگه استاپ شدم. خب لس آنجلس چه جوری شروع کردی؟ لس آنجلس شروع کردم از مغازهای، یه مغازه تویش بیبل هیلز دوباره ساکس اول بودم، بعد اومدم شرمن اوکس، بعد مغازه خودم باز کردم که دیدید بزرگترین بله. مغازه، یعنی در واقع سالون، یعنی دریم کام ترو همیشه وجود داره. یعنی من با اون 100 دلار 200 دلار با 50 بزرگترین مغازه آمریکا رو باز کردم. منظور در مغازه سالن زیبایی، سالن زیبایی باز کردم با 61 آرایشگر. آها پس اومده دیده بودید؟ بله بله، دو سه مرتبه محبت کردی، موهای ما رو آرایش کردی، بسیار هم زیبا آرایش کردی، ولی دیگه وقتی می‌خواستیم وقت بگیریم گفت وقت ندارم. ممکن لطف داره همیشه باش تماس کردم، گفت بیا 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 چرا که نه. عرض کنم که حضورت که دوران ثروتمندان شما از کجا شروع شد که یه آدم ثروتمند؟ من دیگه وقتی که همون قبل از که سالن خودم باز کنم من شروع بودم. من روزی یادم همون زمان بچه های اینجا میمودن پیشم که من برنامه تلویزیونم بعد شروع کردم، مغازم که باز کردم شروع کردم برنامه تلویزیون. شلوغ بودم، من روزی 20 نفر 30 نفر را میداختم. کجا؟ همون نه ببلیز اومدم شرمن اوکس. شرمن اوکس. از شرمن اوکس که دیگه دم خیلی شلوغ شدم بعد شرمن اوکس کار میکردم. کار میکردم توی مغازه. اون موقع پول صندلی میدادی؟ اون موقع روی کامیشن بود کار میکردم. من همیشه بالاترین کامیشن رو من میگرفتم. چقدر میگرفت؟ مثلا من 75 80 کامیشن میگرفتم چون پول در میآوردم. روزی 75 80 دلار کامیشن بود. نه نه بیشتر در میآوردم. هفته ای مثلا میرفت دیگه، مثلا به هفته ای 2,000-3,000 در می آوردم اون زمان. در همون اون زمان آره. خب اونجا بودش که هوس کردی که خود سالون رو خودت داشته باشی؟ خودم باز کنم. دوباره با پولی که کار کرده بودم باز کردم. از آها. کسی به من کمک نکرده. هیچ وقت هیچ کس به من کمک نکرده. حتی فامیلایی داشتم که بعضیشون مالتی میلیونر بودن. هیچ وقت. و این خیلی واسه من خوب بود. خیلی راحت، چون یه دفعه بگم 100 دلار من ندادن، گفتم من باید پای خودم بایستم. خب با چه مبلغی آمدی در ونترو بولوارد اون سالن سیاسی؟ دیگه نه دیگه یادم نمیاد. نمیشه یادم باز کردم مغازه رو باز کردم حدود... با اوور 300,000 باز کردم دیزی... چون شیک ترین مغازه بود. آره چرا میخوای؟ من یه شریک آمریکایی داشتم با اون دوتایی باز کردم. چرا میخوای بهش بگی مغازه؟ من سالن آرایش زیبایی، من میگم مغازه ایجا سالن آرایش هم آره باز کردم و خیلی هم سالن شیکی بود. و سالن شیکی و یکی از پردرآمدترین سالن آمریکا بود. موزن 20 صندلی بود اونجا؟ 61 آرایش کرد داشتم. 61 9 تا منیکوریست داشتم، 12 تا رسپشن داشتم. و روزی چقدر در میاد؟ خود من 5 تا اسیستنت بغل خودم کار میکرد. درآمد بالا بود، خیلی خوب بود خدا رو شکر. آره قیم دیگه اگزکتلی نمیدونم، دروغ نمیدونم، ولی خوب بود. یعنی پشیمون نشدم؟ نه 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 پشیمون نشدی؟ فروختمش؟ آره یه پوینتی رسیدم که گفتم دیس از ایت، همش مانی مهم نیست، پیشرفتم مهمتر از مانیه. پول که در میارم بس باید اون پرستیژ کارم ببرم بالا. خب محمد شما از نادر اشخاصی هستی که در همین زمینه آرایش و زیبایی یه فعالیت گسترده ای رو با چهرهای هنری داشتی و داری. اولین هنرمندی که فعالیت رو
با ایشون شروع کردی یا ایشون پیش شما اومد یا کسی ایشون رو به شما معرفی کرد کی بود؟ خانم مستی. خانم مست. روحش شد. روحش شد. خب چطور شد خانم مستی؟ خانم مستی دفعه من موضوع مال کجاست؟ موضوع مال وقتی خانم مستی بود راهی زندگی می‌کرد. بله. آره به من زنگ زد. ها من تازه با بدری آشنا شده بودم. همتیا. آره. با آشناش دادم به من گفت که خانم مستی میخواد مش کوتاه کنه. میای؟ گفتم آره. آها به منزلش. آره منزل رفتم کوتاه کردم بعد خانم هایده خدا بیامرزه یواش یواش دیگه تمام اینا رامش عزیز. رامش که هنوزم میبینمش. میبینی؟ بله بله. سلام بزاره حتما. بعد همشون شوره که من 20 22 سال موهاشو آخرین مدلای استایل شوره مال منه اگه نمیدونید که همیشه واساش دوستم بود. هم دوستم بودم موهاش درست میکردم. من نفهمیدم جاشم سبزه خالیه در لس آنجلس. نفهمیدم یه جمله رو گفتی از ماضی استفاده کردی فعل ماضی دوستم بود یعنی الان نیست. دوست چرا هست؟ میگم اون زمانم که ماش درست من با هم دوست بودیم. چرا الان دوستی؟ بله ما هم دوست الان هم باز کارهای بله خانم لیلا فروها نه دیگه الان من نمیبینم اینا رو زیاد مثلا اون زمان انسینو بودم بله نامیه ولی الان که به بلیز هستم هتلم یه چیزایی عوض شده مثلا هتل یکم سخته من یعنی از چه لازه از مسائل بوده خانم شوهری که رفتن ترکیه خب من آرشگر اصلیش بودم خانم لیلا فروهر لیلا فروهر که مشتری من بود دو سه تا اولین ویدیوها اولین کاست های اولش که استایلش کم چیز شد من درست کردم بله. همه هنرمندا رو من درست کردم قدیم و بعدش هم که میرن پیش آقای هنری هستن عوض میشه یه یواس عوض میشه چرا آرایشگرشون رو عوض میکنن یا هر استایلیستشون رو عوض میکنن خب دیگه دیگه این کار یکی دیگه میشه یک نمیدونم چطوری میشه عوض میکنن دیگه ولی من با شوره عوض نم ما 20 سال با هم دوست بودیم چطور شما نمیدونین عوض میکنن چرا خلا بود مثلا اون که دوست داری آرایشگر دیگه باش کار کنه یعنی کارو شما رو دیگه دوست نداشتی؟ چرا ما رو دوست دارم من سرم شلوغ بود خیلی سرم خانم شکیلا هنوز میاد او اصلا دیوگو اصلا دیوگو جدی میگی سرم خیلی شلوغ شد چطور خانم شکیلا اصلا دیوگو برای کار شما میان ولی میگن وقتی دعوتشون میکنی میگن آقای سیبان من اونجا خیلی ولی بیاد پیشه ولی نه همیشه میاد واقعا چهره هنری بسیار بسیار با شخصیتی هستم انصافا بگم گفتن چندین بار به من گفتن گفتم من اگر بخوام بیام تو تلویزیونی میام تو برنامه شما گل خانم شما بعد نه واقعا اینا این حقیقت میگم ولی خب واقعا راش دوره دو ساعت درایو خیلیه دیگه میدونی من بعضی وقتا با عزیزانی که در اون قسمت زندگی میکردن واقعا از تکنولوژی استفاده میکردم از عرض کنم اسکایپ استفاده میکردم خب محمد عزیز یکی از کسانی هستی که خیلی خودتو آپدیت نگاه میداری یعنی کلاس‌های متعددی میدی به چه لحاظ اینا رو یعنی به خاطر اینکه نگاه همیشه باید یاد گرفت من از اسیستنم یاد میگیرم از آرشگری جوان که چقدر تالنت دارن الان بغلم کار میکنن یاد میگیرم براو هیچ وقت نمیخوام بگم چون پول زیاد در میارم نمبر وانم نه باید یاد گرفت براو این خیلی جمله قشنگ بود حتی از اسیستانم هم کار یاد میگیرم بسیار من از کارگردان برنامه آقای وحید میخواستم خواهش کنم در آغاز برنامه بله الان این کاری که الان آقای وحید میخوام پخش کنم در ارتباط چلسی. با یکی از مدلای که من رو باش کار میکنم در ارتباط با آره. مو و میکاپش هم یکی از میکاپرسای خودم یکی کار میکنم آقای وحید خواهش I don't wanna waste what's left. بحبه بسیار زیبا دست درد نکنه چقدر زیبا اون محبته هم که مورد فرمودید هتل مونتاژ یکی از گرانترین هتل های میخوام بگم امریکاست بی اقرار نگفتم خب من چون دیگه در ارتباط با فعالیت‌های خودت
چه کارهایی رو اصولا برای کسانی که به شما مراجعه میکنن انجام میدی؟ آیا فقط در ارتباط با مو هست یا در ارتباط با میکاپ هم که دیدیم؟ نه من میکاپ نمیکنم، قدیما میکاپ میکردم ولی من مو هم دوست دارم همون کار یک دونه کار انجام بدم تا دو تا کار با هم انجام بدم، چون من سعی میکنم کار مو رو پرفکت انجام بدم یا درستی انجام بدم. میکاپ آرتیستم کار خودش میکنم. برای هر مو به نسبت مدلش چقدر وقت میگذاری؟ دیپند، مثلا رنگ اگه میخوام، من شلوغ سرم، من در یک ساعت مینیمم 4-5 نفر رو باید راه میندازم، یعنی 4 نفر رو سند، 4 تا صندلی دارم مال منه، 4 نفر نشستن صندلی، اینا میرن 4 تا جاشو میگیره، بعضی وقتا 5 تا میگیره. روزی در حدود 20-22 تا هایلایت میکنم. چند تا آسیستان داری؟ 3 تا. یعنی در موقع وقتی که شما دارین روی یکی از این اونا سر میشورن، آماده میکنم میشونم، من کوتاه میکنم، سشوار میکشم، پشت سر هم میریم. بایی جان میخواستم خواهش کنم یکی دیگه از کارهای میکاورا به همون ترتیبی که شما فرستید. آره، به همون ترتیب آقای وحید لطف میکنن، میریم نگاه میکنیم. بله، خانم فوجان زینی، روانشناس شهر. پس بسیار زیاد چقدر هایلایت بود دیگه. هایلایت بود، داره هایلایت کردم. حالا خانوما میگن آقا این چه سوالی شما میپرسید؟ آقایون داری سوال میکنه، این آلومینیوم چی میزنی؟ آلومینیوم. آره، چی کار میکنی این آلومینیوم؟ خب هایلایت دیگه، مو رو جدا میکنیم. نه اگر آلومینیوم، آها، مو رو چون جدا میکنیم میذاریم تو هایلایت. آره، همه مو نیست، فقط اون تیکه که با رنگ میشه. آره، هایلایت میشه. خب پس خانم فوجان زینی هم از جمله کلاینت های شما هستن. بسیار سالهای ساله. بله، میدونم که بسیاری از چهره های عالی بودم در از جمله کلاینت های محمد عزیز هستش. خب محمد جان، شما فقط فعالیتتون در ارتباط با خانم هاست، یعنی که آقایون هم؟ نه، با آقایون هم میان. بله. و چرا؟ ولی خب ندارم زیاد به اون صورت آقایون. خیلی مثلا آرتیست یارو مثلا بیاد، یا چیزایی که از هتل میاد. آها، هتل میاد، مشتری هتلن. ولی مثلا آقایونی که بیرونه ندارم، چون سالن گرونه. بله. سالن ارزون نیست. مثلا برای آقایون 150 تا 200. 150 تا 200. اگر رنگ بخوام بکنم؟ نه نه، کوتاه کردن 150 تا 200. فقط هیکار. فقط کوتاه کردن. سالن گرونه دیگه، خودتون گفتین که از گرونترین سالن‌های هتل‌ها. خب اگر من، ولی من ایرانیایی که دارم هواشون دارم، چون از قدیم مشتری بودن، 30 سال مشتری من، خیلی مواظ حواسم هست که هتل زیاد چارچو نکنه. من منظورم این که شما نمیتونین بهشون بگین که مثلا چون این مال هتل، نه هتل قیمتا هتل خودش میره، به ما کاری نداره. هتل قیمتش همون 150. آره، هتل از بالا که میاد به ما ربطی نداره، قشنگ میره رسپشن چارج میشه به اتاقا. اصلا به ما خب اونایی که از از بیرون که میان، از خیابون ما نداریم. واکینگ نداریم. اصلا واکینگ نداریم. من که اصلا وقت خب تکلیف ما چیه؟ ما میخوام شما من رو چشم آقا بعد بریم تو هتل زندگی کنیم. شما رو چشم. نه نه، من شما رو یا واکینگ بیاییم. واکینگ هم که میگه میشه. تکلیف ما چیه؟ والا میگه آقا این میده تو هتل، هتل چارج میکنه 150-200 دلار. میگم واکینگ چه؟ میگه واکینگ نداریم. نداری واکینگ. یعنی پس من نمیتونم بیام. شما رو چشمم. شما به من زنگ بزنید، من میگم بیا.
باشه باشه. ولی اگر من بیام بعد فیلم بردارم بیاد محمد، فیلم بردارم بیاد که بیاد ما بگیم آقا این از قبلش باید بهم بگی فیلم بردارم میخواد تا اجازه هتل رو بدم بسیار، چون هتل هکی میاد چیه اجازه باید بگیریم. نه اجازه میدم به من هر کار بکنم چون من مین آرشگر هتلم. درست. نه اینی که واقعا خواستم اینفورمیشن کسب کنم که اگر خواستم بیام نه میشه حتی چه شرایطی بیام میشه میشه بعد من باید بگم نه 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 بابا دیگه ما این قد چیزه ما خاکی نه میدونم. بابا جان چند سال این چی میگن پیوند شما با بعدی چند ساله الان شد؟ ولی یادم نه خیلی زیاده. نه آخه گفتی که 24-5 سال میشه اولین چه بدری بیشتر نه درست 25 سال میشه چون من بدری موهاشو درست کردم. یعنی قبل از اینکه بدری شما موهاشو درست کنی و بدری چون متوجه شد شما رو به زنده یاد مهستی و هایده معلوم. آره، درسته؟ آره، من بدری مشتریم بود. آخ نه آخه چطور شد بدری میاد این همه کسانی که با من به آرشگر خوبی بودم خب هنرمند بود. من نمیگم شما آرشگر، من میگم در میان این همه هراس آرشگری که وجود داشتش چطور شد یه دفعه اومد سراغ محمد؟ بیالم به خانم شلا سرشار بوده یادم بوده تو تا شما هم بوده اون زمان یادم بیاد. خب بعضی به خاطر با خانم همراه خانم شهر و سرشار با شما اومد یا بعضی به خاطر محمد اومد؟ خودش اون زمان به خاطر من اومد. اون زمان یادم اولین کاستش داده بود بیرون، ویدیو میخواست بگیره، چیز میخواست بگیره، دنبال سرمایه گذار پیدا میشه. پس بی جهت نیومده بود سراغ بعضی، دنبال سرمایه گذار پیدا میشه. نه خودش وزش خوبه ماشاءالله. ما چه گفتی؟ ما چه هم؟ شما هم گفتی نه مورو میخواستم درست کنه فقط. آه میخواستم مورو درست کنه. حالا حرف رو برگردن حالا از آرایش بکن. خیلی آخر رو میگه نه ما میگه از کنه. خیلی خود نه واقعا چند ساعت پیوندتون خیلی وقته 25-6 سال میشه. خب بعدی هم به حال تو کار هنری بسیار فعاله و تو کار خودش هم موفقه و هنوزم واقعا موهای بدری رو خود درست کنی نه خودش برای خودش درست کنی نه با همیشه منم هم. همیشه همه استایل جدید عوض میشه عوض میشه همه محمد هر چند وقت استایل عوض میشه نگاه ماها که تو اون محیط بیولیز هستیم و تو هالیوود هستیم بیشتر حالت نچرال لوکینگ واسه ما مهمه. ما زیاد نمیتونیم عجیب غریب اون تو شو میکنیم بله. ولی آرتیست ها مثلا امی و یاسکار اینا میاد ما همه با طبیعی درست کنیم. زیاد اگه نگاه کنن تو اینستاگرام من میبینن که تمام استایل آرتیست ها همه طبیعیه. بله آره. حالا و استایل عوض میشه مرتب، این کار مرتب عوض میشه. پس میشه گفت مثلا هر سال یا اینکه نه نمیشه واقعا برزن. امروز که کار میکنی فردا عوض شده جدا اینقدر سریع عوض شده. اون وقت شما هر چند وقت میرید این دوره هایی که آپ تو دیت؟ خب من با کسی که کار میکنم خودش از سکه از آرشگری سلبریتی بزرگه کیمبو. بله میدونم اسمش خیلی بزرگه. بله رند من او با همین من اون همیشه با همین مثلا ام بی سی با هم کار میکنیم، میک اوور تلویزیون با هم کار میکنیم، دلوکال استار شو تلویزیونی با همیم، یه شو تلویزیون دیگه هست مال بیولیزه که اون من تنها کار میکنم. بله هر جا اون هست من هستم سهل. یعنی اون بدون من اینجا نمیره. آره اصلا نمیره. خیلی اسمش هم اسم دوتان با هم برین استیج کنین اسمش میاد بالا. از آقای وحید خواهش کنم یکی دیگه از کارهای محمد رو لطف کنن پخش کنن. خواهش میکنم. آه.
این موها خراب بوده من پیش من درست میکنم. بعد دیدم کارکتیف کالر داغون شده. کالر کارکتیف واده اینا داغونه و من درستش میکنم. کار یکی از کار من خراب موهای خرابیه که باید درست کنم. این کار اصلی من. چطور میشه مو خراب میشه؟ خب بعضی آرشگرای ذره ناشی هستن، ذره تازه آرشگر شدن. خراب میشه دیگه. ولی خب یاد میگیرم. موها معمولا وقتی که خانم ها یا آقایون رنگ میکنن بعد از چند هفته سفیدی خودشون نشون میده. مرتب رو بعضی این سال قشنگ بود. رنگ میکنن میگن وای رنگ نگرفت. چرا رنگ گرفته؟ مو رشد میکنه. مو ریشته که سفید میشه. درسته. ریشه میاد بیرون فور. خصوصا رنگای تیره سری میاد بیرون. چیکار باید کرد محمد آقا؟ باید رنگ کرد. یعنی تا 15 روز هر هفته باید رنگ کرد. جدی هستن آقایون باید هر هفته رنگ کرد. خانم ها چی؟ خانم ها چون بلوند میشن 4 هفته یه دفعه رنگ میکنن. چه هفته دفعه میکنه؟ چون بلوند که میشن سفیدی ها معلوم نیست. آها. حالا اگه آقایون بخوام بلوند بشن همون 4 هفته است؟ همون 4 هفته است. ا میخوام بلوند شین؟ نه مخواست جدید. اگه ما تیره باشه سریع میزنه بیرون مشخصه، ولی وقتی که بلوندی سفیدات بیرون پیدا نمیشه. آها خب واقعا چقدر محمد جان عرض کنم حضورت که آیا دوست داری واقعا الان نمیگم شرایط کاری شما واقعا یکی از شرایط ایدئال هر کسی میخواد خیلی دلش میخواد جای شما باشه، آیا یک فرض بفرمایید شعبه در قسمت بعدی داشته باشید؟ نمیرسم. بعد شعبه خودمون کیموا قرار باز بشه تو شرمن اوکس. همش به من میگه که اگه باز کنیم تو یه روز میتونی بری اونجا. سرم شلوغه. وقتی من حاضر نیستین شما به ولیز رو یه روز رها کنید. اگر باز شد ناچارم بیام، چون شعبه الان یه دونه وست هالیوود داریم، تو مهرز داریم، یه دونه هوایی داریم باز شده بلد. که امکان داره هوایی بریم ما بلد. هر مدتی هفته من برم یه هفته اون بره. سخته، خیلی سخته. نگاه من روزی 12 ساعت 10 ساعت کار میکنم. یعنی من صبح 6 صبح که بیدار میشم یه ریزه ورزش صبح میکنم میرم بلد. تا دیگه 7-8-9-10 برمیگردم. بعضی وقتا هاوس کالای دارم که این وی آی پی هایی که باید بری تو هتل یا این درست کنی که اونا سپریته. شنیدم که یه جایی خوندم، نه اینکه بگم شنیدم، یه جایی خوندم که تعدادی از کلاینت های شما در خاورمیانه هستن، در کشورهای اطراف خلیج فارس. من درست خیلی آره خیلی از پرنسس های اون برمیان پیشم، از همه جا، سعودی عربی، قطر، ابوظبی، دبی، بحرین، از این بر مسکو، ویکتوریا بوید مشتری منه. اون یه خانمی هست بهش خیلی سخته که پوتین با چیز کرده بود که رئیس جمهور بشه مشتری من. وقتی میاد اینجا من باید ماش درست کنم. یکی دو دفعه باش رفتم. آره کلینتون رو میگی؟ نه توی مسکو. آه مسکو. آره. بله. هر 6 ماه 8 ماه یه دفعه باید برم وینا، اونجا پرنسس وینا مشتریمه. اونجا میرم ماشین درست میکنم. بعضی وقتا 3-4 روزم وینا میمونم. خب واقعا خب حق داری، خیلی هم سر شروع به خیلی هم گرفتار. یکی دیگه کارای محمد رو با هم نگاه بکنیم و عرض کنم حضورتون. بله این چه کاریه محمد؟ یه میکاوره. اینا کارای خرابه میان پیش من و درستش میکنم. این کاری که الان داری الان دارم نگاه این قبلشو دیده. آره نگاه قبل از چیز دارم نشون میدم. نگاه بله که مو 1000 رنگه. نگاه بعد چی شد؟ بله راست. رنگا رو دوست داری؟ از چی میشن چی؟ آره. اصلا مثل که همیشه بلوند دنیا اومدن. چقدر زمان برد؟ این خانم زها نبود؟ رها بود. بله. 1.5 ساعت تا 2 ساعت. بله. 2 ساعت. خب خانم هایی که بیشتر شما زمانی که دارید
روی موشون یا میکاپ، حالا میکاپ کمتر کار میکنید، معمولا چه حرفایی رو میزنن؟ من حالت روانشناس دارم. نه میدونم، همه چی به من میگن. خب همین. و من یادم میره فرزوری تموم که شد نکست دم اون بعدی میشینه یادم بره چی میگه. خیلی خوب، حالا فرض کنین یه چیزایی مثلا تو های ذهن رو بخواه میدم چی بیاد رد و بدم؟ از لباس میگن، از مهمونی هاشون میگن، از زیبایی میخوان من حرف میزن، از یه وقتی پرابلم دارم به من صحبت میکنن. پرابلم های چی؟ پرابلم همه خانوادگی خیلی دارم به من میگن چه کار کنیم، که من همیشه پازیتیوم. من همیشه پازیتیوم. یادم به خانم فوجازری اونجاست وقتی از بسار میگه چقدر تو قشنگ جواب میدی. خیلی هستن، خیلی ها پرابلم، خیلی چه مثلا نگاه کن، کسونی که میان تو مغازه من همه وضع مالیشون خدا روشون خوبه، میدونی، ولی یه پرابلمایی هم دارن مثلا نمیتونم دیگه توضیح بدم. خیلی اون چیزایی که دارن نه مثلا چه و پرابلمی که دارن میگن که من همیشه پازیتیو میگم امیدوار باشی درست میشه. نه چی میگن که شما پازیتیوش میکنی؟ مثلا خانوادگی بیشتر. خانوادگی چی میگن که شما پازیتیوش میکنی؟ مثلا پرابلم دارن با پرابلم شوهرشون دارن. آه. با فامیل شوهرشون دارن، با فامیل دارن، همه پرابلم تو زندگیشون هست. بیشتر شما احساس میکنید به طوری که خانم فوزان ژینی اشاره کردن که خب شما یه آدم به اصطلاح خوب ارزیابی میکنی، خب شما چجوری اینا را به اصطلاح؟ من همیشه پوزتیوم. آقا من هیچ وقت نگاتیو نیستم. من نمیگم شما و من دوست دارم یه چیزی که میگه نگم آها خراب کن برو، نمیگم نه درست کن این کار کن اون کار درست میشه. و بعدش من میگن با چقدر خوب گفتی درست شد. چشمی هم چشمی هم در این صحبت ها هست مثلا؟ ندارم به اون صورت. نگاه زمانی که انسینو بودم فرق میکرد، الان مشتری اونبرم کاملا فرق میکنم. حالا مشتری انسینو همه چشم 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 هم چشمی بوده. ولی اون بر که هستم نه اصلا چون اونجا بیشتر راجع به خونه و ویلا و اینا هست. همشو دارم، همشون دارم. ولی میگن مثلا اون آمریکایی هم که ماشاءالله همه قصد دنیا رو داره. خب پس بیشتر الان ما راجع به مسائلی که در بیشتر درباره واقعا الان من خانوادگیه. آره خانوادگی. راجع به وطن صحبت نمیشه. چرا بعض وقتا من خودم میگم چقدر هوای ایران کرده. چقدر هوای ایران, ایران کرده. ولی میگم همه مسائل اونجا مطرح میشه. ولی میگن واقعا اینم میگن. من کسونی بودم که اینجا الان سالها اینجا هستم. امروز. من گفتم چقدر دلم بخواد سفر برم ایران. چرا؟ ولی الان کفه ترازو سنگینی بیشتر در ارتباط با اختلاف زن و شوهر ها هستش. خیلی اصلا اختلاف زیاد داره. خیلی داره. اون وقت بین بچه هاشون در مورد بچه هاشون چی؟ بچه هاشون ماشاءالله همه موفق. نه میدونم مثلا میگه دخترم یا پسرم همه بچه هاشون ماشاءالله. من اون گروهی که میان پیشم همه بچه ها یا دکترن یا وکیلن یا سرمایه دارن یا نه مثلا هیچ پرابلم بچگی ندارن. داره. خب پس نتیجه چی شد محمد جان؟ نتیجه که ایرانی ها موفقن هر جای دنیا که هستن. نه اگر ما بخش انسینو و بخش بیولی هیلز رو جدا کنیم فرق انسینو میکنه. یعنی بخش ولی رو ببخشید من انسینو گفتم کلی ولی رو با بیولی هیلز تقسیم بکنیم، اونجا راجع به مسائل خانوادگی و فلان و بیسار و اینا، اینجا بیشتر راجع به چشم همچشمی و فلان اینا هست. درست. شما کجا زندگی میکنیم؟ من شرمناکس. یعنی ولی من مال آلم ولی زندگی. آره. خب بریم یکی دیگه. امروز کارهایی از سوال میکنیم موندم تو جواب بدم. از زیبایی سوال کنم بگم. باشه بریم بگم یکی کارهای زیبایی رو نگاه کنیم در خدمتتون. اینا دمج دیده بود؟ اینا همه دمج. ایشون از سان فرانسیسکو میاد، هر سه ماه دفعه میاد من ماش درست میکنم و میره. خب توصیه شما برای این که دمج نبینه چیه محمد جان؟ اشاره کردی که ممکنه برن پیش یک آره، کسی که خیلی مواظب باشن کجا میرن، چقدر نگاه هایلایت همه فکر میکنن مو گذاشتن تو فولد بلیش کردن هایلایت میشه. نه اون باید بدون چه پروکسیدی استفاده میکنی، چه موادی استفاده میکنی، چه کار باید بکنی که مو دمیج نشه. یک ذره پروکسید بالا پایین تر باشه مو دمیج میشه، رنگ یک ذره خراب باشه مو دمیج میشه. باید کارو انجام داد درست. بله بله آقای وحیجان اینم آخرین
یکی دیگه از آخرین کارهای آره مدله آره تاپ مدل هنرپیشه است. بله من با این کار میکنم اصلا. من آرشگرشم. آه مکنزی آره مکنزی معروف آره خیلی کیویسی کار میکنه. صحیح چیز کیویسی و آرتیسته. بله من همیشه با این باید ماش درست کنم هر جا میره. جدی؟ نیویورک هر جا میره من با این باید سفر هم میده شما آره. باش میدید؟ آره هر جا میره. جالبه. پس سفران با شما آره. محمد جان برای داروزی موفقیت دارم. مرسی خیلی موفق هستی. خیلی ممنون که بعد از سالها اومدی تو برنامه و هم یک گپی داشتیم. از حد دریش صحبتی کردیم، هم از آرایش صحبت کردیم، هم از خانواده صحبت کردیم، هم از عشق صحبت کردیم، هم از غیبت صحبت کردیم. من یه چیزی میخوام ببخشید، فقط دوست دارم اینایی که مهاجر میگن که میان به ایران مهاجر فکر نکنن. نگاه من کسی بودم که گفتم با 100-200 دلار خارج شدم از ایران. بله. و دریم کام تو رو موفق میشی. بله. پشتکار داشته باشی، راه درست رو انتخاب کنید. بله. راهتون خراب نباشه. بله. راه درست برید موفق خواهید شد. بسیار ممنون. یعنی به این جوانای میام که الان میان بیرون. بله. من یکی از اونا بودم اون قدیم، جوانای قدیم. ولی به هر حال موفقی. خیلی باعث خوشحالیه. خیلی ممنون. خیلی به تبریک میگم به بعدی عزیز. خیلی تبریک. مرسی از شما عزیزان. بسیار سپاسگزارم که نظرگر برنامه بودید. از وحید عزیز کارگردان فنی برنامه هم بسیار تشکر میکنم. امیدوارم باز هم در آینده با هم انشاءالله بیشتر صحبت کنیم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. روز روزگار بر شما عزیزان خوش. We'll be right back.